سلام، خیلی خوش اومدیم به یه قسمت کلاس درس لغات دیگه. امروز برای بچه‌های متوسط و متوسط به بالا میخوایم کلی کلمه‌های خوب بلایای طبیعی بگیم. همشون رو بگیم ببینیم که توی جمله چطور استفادهشون کنیم، با چه فعلایی میان، اینکه یه جا لرزید، یه جا خراب شد، یه جا چه می‌دونم اینطور شد اونطور شد، با چه فعلایی استفادهش کنیم و تمریناش هم که مثل همیشه نشونتون میدم. بزن بریم. Okay, همونطور که اینجا میبینین we are going to talk about global problems and disasters and tragedies. پس این در واقع بلایای طبیعی که همه جا هم پیش میاد و disaster هستن، واقعا بلا هستن. tragedy پیش میارن، مشکلات و در واقع اتفاقات بد پیش میارن. Okay, so the first one is earthquake, which means that the earth moves or trembles. یعنی که زمین لرزه پیش میاد. Flood, too much rain. وقتی که سیل از آسمون میاد میگیم flood. متاسفانه بعضیا این او رو اشتباه میخونن که من نمیخوام بگم اشتباهش چیه، ولی درستش flood. Drought, which means that there is no rain. خشکسالی. این دوتا خیلی متضاد همن، یعنی flood این ور داستانه، drought اون ور داستانه. And we have volcano, which means آتش فشان. Hot liquid rock and gases pour from a mountain. پس وقتی که سنگ و گازهای داغ و اینا از کوه میزنه بیرون. Okay. Next ones. Famine, no food. وقتی که غذا نباشه, no food. Landslide, which means that rocks and earth moving suddenly down a slope. پس ریزش کوه و این چیزا، ریزش در واقع ما بهش میگیم ریزش کوه ولی ریزش سنگ و این چیزاست. Slope یعنی سرپایینی. Down a slope یعنی سطح شیبدار. خب وقتی میگیم down a slope یعنی که داره سرپایینی میاد. Epidemic, which we all know what it means right now. اپیدمی. Explosion مثل بمب، وقتی که یک چیزی میترکه. Explosion. Major accident or incident like plane crash یعنی همین که هواپیما سقوط میکنه و اینا. Major accident یعنی همین که یه اتفاق فجیع بار میاد. Hurricane or tornado مثل همین طوفان و این چیزا میمونه. Hurricane. Typhoon or tropical storm. Violent wind وقتی که یه حالت گردباد، نمیدونم بهش چی بگم، وقتی که مثلا storm یعنی طوفانه ولی بیشتر بادیه. مثلا اینجا بعضی از ایالت‌ها خیلی زیاد storm دارن، tropical storm دارن، یعنی مثلا جاهای مثل فلوریدا اینجور چیز. الان اینجا مثلا خیلی به ذهنم میرسه که از این استورم‌ها زیاد دارن. یه موقعی از سال کلاً داره بارونای وحشتناک میاد و در حدی که یعنی میگن مثلا خونه‌هاتون رو ترک کنین و همچنین باد خیلی تند میاد که باعث میشه این سامانه ابری همینطور از این ور تکون بخوره به اون ور. اوکی. And then we have war or civil war. So فرق civil war با war اینه که civil war is a war between people of the same country. یعنی که war بین کشورهای متفاوته، ولی civil war بین دوتا کشوره. مثلا Thanksgiving هم همونطور که توی ویدیوش دوست آمریکاییمون گفت، در واقع جنگی بوده بین شمالیا و جنوبیا و بعدش ابراهام لینکلن گفته که بیاین دوست باشیم. And then disasters not caused by human beings can be called natural disasters. بلایای طبیعی. Language help. Injure is used about people. پس زخمی یا مجروحیت برای مردم استفاده میشه. Injure. Damage is used about things. پس اگر یه وسیله‌ای جراحت پیدا کنه و خراب بشه میگیم damage شده، ولی اگه آدما یه چیزیشون بشه میگیم injured شدن. So 200 people were injured, many buildings were damaged. خیلی نکته خوبیه. Verbs connected with these words. حالا بریم ببینیم که چه فعلایی باید با اینا استفاده کنیم. A volcano has erupted in Indonesia.
پس آتش فشان شعله ور شده یا چه میدونم چی میگن آتش فشان ترکیده، یادم نمیاد. همون اتفاقی که بر آتش فشان میفته میشه erupt. Hundreds are feared dead. feared dead خیلی اصطلاح جالبیه، یعنی این که حدس میزنن که مثلا صدها آدم مردن اما هنوز کانفرم نشده. پس من از اونجایی که این نوره میفته تو عینکم اینو در میارم. اوکی. Hundreds are feared dead یعنی که از اونجایی که هنوز کانفرم نشده نمیدونن اما حدس میزنن که 100 people are dead. So they suppose, okay? The flu epidemic spread rapidly throughout the country. میگه این اپیدمی آنفولانزا خیلی زود تو سطح کشور پراکنده شد. Spread یعنی پراکنده شدن. وقتی هم میخوایم بگیم توی یه جایی پراکنده شده از حرف اضافه throughout استفاده میکنیم. Spread throughout the country for example. Rapidly به معنی خیلی سریع و اینجا میدونیم که قید هست و قیدش هم برای این فعل spread هست چون که ly داره و این نشون میده که قید فعل بوده. Millions are starving as a result of the famine. گفتیم famine چی بود؟ وقتی که بی‌غذایی هست. میلیون ها نفر به دلیل as a result of میلیون ها نفر به دلیل بی‌غذایی گرسنه هستن. A big earthquake shook the city at noon today. shook past فرم shake هست. پس یعنی برای earthquake میتونیم از فعل shake استفاده کنیم. میگه یک زمین لرزه خیلی بزرگ امروز ظهر شهر رو لرزوند. The area is suffering its worst drought for many years. پس وقتی میخوایم بگیم که از خشکسالی رنج داره میبره میتونیم از suffer استفاده کنیم. suffer یعنی رنج بردن. Civil war has broken out in the north of the country. Broken out past participle break out هستش. Broken در واقع past participle break هست و وقتی میگیم break out کرده یعنی یهویی شروع شده. پس میگه civil war has broken out in the north of the country. میگه تو شمال کشور یهو جنگ داخلی پیش اومده. A tornado swept through the islands yesterday. میگه این تورنیدو swept past participle sweep هست یعنی که داره به سرعت رد میشه. sweep معانی خیلی زیادی داره. تمیز کردن، رد شدن، رفتن و خب اینجا منظورش اینه که داره از توی جزیره یعنی در واقع دیروز از توی جزیره داشت رد میشد. پس اینجا swept through یعنی داشت ازش رد میشد. Okay. Now, words for people involved in disasters or tragedies. حالا ببینیم وقتی که مردم در واقع صدمه میبینن چطور بگیم. The explosion resulted in 300 casualties. explosion که گفتیم همین که میترکه. میگه اون بمبی که حالا بمب بوده هر چی بوده اون سانحه باعث شده که 300 نفر حالا یا بمیرن یا اینکه زخمی بشن. So dead and injured people تو همدیگه بهش میگیم casualties. The real victims of civil war are children left without parents. پس برای victim گفته چی؟ Those who suffered the results. There were only 3 survivors. All the other passengers were reported dead. So survivors means people who lived through a disaster. وقتی که یه فاجعه پیش میاد و کسایی که زنده میمونن بهشون میگن survivors. So they survived یعنی زنده موندن. Thousands of refugees have crossed the border looking for food and shelter. Refugee یعنی در واقع پناهنده ها. میگه هزاران تا از پناهنده ها تونستن از مرز رد بشن و در واقع از مرز رد شدن. Cross the border looking for food دنبال غذا و در واقع پناهگاه میگشتن. Shelter پناهگاه. So looking for something یعنی که دنبالش میگشتن. During the battle میگه در مدت زمان اون جنگی که بوده battle the dead and wounded were flown out in helicopters. میگه اونایی که در واقع زخمی شده بودن wounded
زخمی شده بودن و اونایی که مرده بودن رو توسط هلیکوپتر از اونجا بردن. flown past participle of fly هست و منظورش اینه که با هلیکوپتر اینا رو پروازوندن، بردن. ما همچین چیزی استفاده نمی کنیم ولی خب به هر حال اینا برای اینکه بخوام بگن با یک وسیله هوایی بردنشون از همون فعل fly هم استفاده میکنن. Okay, so wounded, injured in a battle by a weapon maybe. And here are 4 headlines of a newspaper. Headline یعنی همون سرمطلبش. Here are some headlines from newspapers all connected with disease and epidemics. Explanations are given. Okay. Rabies out of control in many parts of Asia. So rabies is a disease that can be caused by bite from a dog, fox, etc. Very serious. یه جوری مثل همون هاری میمونه که میگه بیماری هستش که خیلی هم جدی هست. It's very serious. New AIDS unit to be opened this month. AIDS is acquired immune deficiency syndrome, often caused by sexual contact or contact with contaminated blood. Contaminated blood یعنی خونی که کثیف شده، یعنی این در واقع بیماری رو داره. Cholera and typhoid injections not needed, says tourism minister. تایفوید یه بیماری من نمیدونم چیه ولی مثل که ما بهش میگیم تیفوید یا همچین چیزی. Disease causing sickness, diarrhea. Diarrhea یعنی اسهال. Diarrhea. نگاه کنین چطور نوشته میشه. D-I-A-R-R-H-E-A. اون او رو توی آمریکاییش نمیذاریم. حالا اینجا مثل که توی بریتیشش میذاریم. etc. Caused often by infected food and water. And new malaria drug tested. drug اینجا منظورش داروه ها. میگه داروی جدید مالاریا تست شد. Malaria usually caught because of mosquito bites که همون مالاریا بهش میگه. ماسکیتو همون پشه ها هستن که پشه مالاریا بهش میگن. اوکی. حالا بریم سراغ تمریناتش. Okay. So the first one asks you, what type of disaster from the list A in opposite are these sentences about? Why? پس از لیست A، قسمت A که اینجا میشد استفاده کنین و بگین هر کدوم از این جمله ها کدوم یک از این دیزاسترها رو دارن میگن. The lava flow destroyed 3 villages. لاوا دقیقاً همین مواد مذابیه که از کوه آتش فشان میزنه بیرون. Volcano lava is a hot liquid rock from the mountain. پس به این دلیل چون که لاوا همون hot liquidی هستش که از ماونتن میاد بیرون. Next one, complete the missing items in these word class table using a dictionary if necessary. Where the space is shaded, you do not need to write anything. حالا شما باید کلماتی که اینجا نیاز هست رو بنویسین. خیلی تمرین خوبیه و توی اون قسمتی که آبی کرده، شید گذاشته، سایه زده، لازم نیست چیزی بنویسین. Verbش هست explode، nounش هست explosion و noun person هم نداریم. برای survivor verbش survive، nounش شما بگیم و بقیهش رو هم بنویسید. Next one. In these headlines, say whether the situation seems to be getting worse or better, or whether a disaster has happened or has been avoided or prevented. میگه که توی این هدلاین ها نگاه کنیم ببینید شرایط بهتر شده، بدتر شده یا یه واقعی پیش اومده یا تونستن جلوشو بگیرن. کدومش؟ Fill the gaps with a suitable word from be opposite. از اون کلمات استفاده کنین اینجا بذاریم. Which disasters are these? Try to do this from memory. حالا میگه که دیگه نگاه کلمات نکنین، سعی کنین از حافظتون استفاده کنین و بگین هر کدوم از اینا کدوم بیماری بودن. مثلا اولی one that can be caused by mosquito bite, malaria. Okay, perfect. خیلی تمرینات خوبیه بچه‌ها، حتما انجامشون بدین لطفاً و جوابا رو هم من الان آخر ویدیو براتون میذارم. یه چند ثانیه میذارمشون و خودتون روش مثلا پاس کنین که بتونین ببینید دقیقاً. و مثل همیشه تا قسمت بعدی فعلا